دوستان حالا کم و بیش شاید خاطرشون باشه، ما زمان مثلا برجام اون بحثا که می‌کردیم گفتیم آقا ما اینو داریم می‌خونیم، تو این ننوشته این چیزایی که شما میگید. حتی برخی رسما منکر می‌شدن، گفتم آقا بند 37 یعنی ماشه، مکانیزم ماشه، یعنی این یک به اصطلاح احکامی رو سر ایران هست. گفتن نه همچین چیزی نیست، کجاست می‌تون. حالا خودشون میگن بله این هست و بعد دراش فکر کرد. و الان بعد از 10 سال البته این رو هم باید عرض بکنم که فرصت اگر هم مذاکرات جدید شروع بشه فرصت محدودی خواهد داشت، چرا که در اکتبر 2025 که مهر 1404 خواهد شد زمان پایان قطعنامه 2231 شورای امنیت که قطعنامه مربوط به برجام هست خواهد بود و وقتی که اون قطعنامه به طور خودکار منحل بشه که دقیقاً 18 اکتبر 2025 اتفاق میفته، دیگه اسنپ بک مثلا همه از بین خواهد رفتی و لذا احتمالاً قبل از اون اگر توافق جدیدی حاصل نشه ما با یک شرایط بحرانی مواجه خواهیم بود. ممکنه کشورهای اروپایی که هنوز در برجام هستن دنبال کار اسنپ بک برن. نکته مهمی هم که باید توجه بکنیم بهش اینه که هم اسم ماشه و هم اسم اسنپ بک که آمریکایی‌ها ازش استفاده می‌کنن هیچ کدوم از اینا در قطعنامه 2231 که در برجام نیامده. اسنپ بکی تو قطعنامه وجود نداره. اینجا 13 کشور رسما به رئیس شورای امنیت نامه نوشتن و گفتن اقدام آمریکا برای استفاده از سازوکار، البته نکته مهمی هم که باید توجه بکنیم بهش اینه که هم اسم ماشه و هم اسم اسنپ بک که آمریکایی‌ها ازش استفاده می‌کنن هیچ کدوم از اینا در قطعنامه 2231 که در برجام نیامده. آمریکایی‌ها خب ولی همین آمریکایی‌ها یک کلک تبلیغاتی زدن در ابتدا، چون مردم آمریکا و خبرنگارا اینجوری که ظاهرش نشون میده خود آقای پومپئو هم قطعنامه 2231 رو نخوندن. شما می‌بینید که آقای پومپئو بیشتر به صحبت‌های آقای اوباما استناد میکنه و به صحبت‌های آقای کری میگه کری گفته که ما هر وقت بخوایم قطعنامه رو میتونیم برگردونیم، اوباما اینو گفته، در صورتی که اینا هیچ کدوم تو قطعنامه نیست. اسنپ بکی تو